بله دانیال. وای، قربون اون صدای رمانتیکت برن. تازه از خواب بیدار شدی؟ نه همین الان دوش گرفتم. برای همین گوشیتو جواب نمیدادی؟ آره خیر باشه. هیچی، برام جریمه زدن. جریمه چی؟ 2 بار دیر اومدم، یه بارم زودتر پا شدم رفتم، واسه همین باید توضیح بدم به رئیس. زود پا شدی کجا رفتی؟ همون 1 میلیون برداشتم و آوردم خونه. آهان، یعنی اجازه نگرفته بودی؟ اجازه گرفته بودم عزیزم، ولی اجازه کلامی یا پشت تلفن تو سابقه ثبت نمیشه. ولی خودم میدونم که جرم اصلیم چیه. چیه؟ رشوه 1 میلیونی رو نگرفتم. پس حقت جریمه شی. اگه منم جای رئیست بودم همین کارو میکردم. زنگ زدم؟ آره. الو. سلام. از صبح تو فکر بودم بهت زنگ بزنم، ولی حس کردم فقط با حرف زدن آروم نمیشم. ببخشید نمیتونم تعارفتون کنم، بیاین تو. منم داخل نمیام. همین که شما رو دیدم برام کافیه. روزم ساخته شد. خداحافظ. با کی حرف میزدی مامان؟ یکی اشتباهی در رو زد عزیزم. میخواست بره واحد 400. فکر کردم امو شهریار اومده. اون برای چی باید بیاد؟ مگه نمیتونه بیاد؟ ما برای چی رفتیم اونجا؟ نه معلومه میتونه بیاد، ولی وقتی ما دعوتش کنیم میاد دیگه، همونطوری که اون ما رو دعوت کرد. پس دعوتش کن، برامون کلی شکلات میاره. به بابات بگو اونم دعوتش میکنه. اون که باشه، ولی اگه شکلات نیوار چی؟ الو. من خیلی شرمنده‌تونم. برای چی اینو میگید؟ همین که اومدم بدون اطلاع، بدون خبر، نه حرفی زدم نه اجازه گرفتم، ولی چی کار میکردم؟ امروز 2 جلسه مهم داشتم، ولی حوصلم نیومد پاشم برم. حالتون خوبه که؟ نه خوب نبود دیگه. برای همین اومدم از شما دارو بگیرم. شما رو که دیدم مثل این بود که بیمار به داروش برسه. میدونین یاد حرفاتون میافتم. میتونم یه سال بپرسم؟ بله. کسی که یاد حرفاش میافتین دلتون نمیخواد ببینیدش؟ همین دیشب همو دیدی. بسه؟ یعنی یه شب ملاقات کافیه؟ آدمایی که خوب باشن همیشه میان تو ذهن آدم. به حرفاتون که فکر میکنم خیلی تعجب میکنم. هرچی به ذهنتون میاد و میگی. دروغ بگم که منافق میشم، سکوتم کنم خفه میشم. شما دروغ هم میگین؟ الان که خیلی دروغ میگم. شب که خوابم نمیبره الکی به خودم میگم من تو رو دارم. دانیال داره زنگ میزنه. فعلا خداحافظ. باشه خداحافظ. بله دانیال. هیچی، زنگ خونه رو زدن، تو گوشیتو قطع کردی. کی اومده بود؟ یکی میخواست بره واحد 400، اشتباهی اومده بود. آها. گوشی رو قطع نکردم، تماست قطع شد. باشه ببین، من توضیحاتمو نوشتم.
اینم نوشتم که اولین باریه که دارم جریمه میشم. به کی نوشتی؟ مگه رئیس توضیح نخواسته بود؟ آهان. دارم اونو میگم دیگه. باشه. ببین گوشی قطع کن، من برم غذا درست کنم. باشه. خداحافظ. خداحافظ. این ساعت هدیه من به شماست. اولین هدیه از یه دوست برای دوستش. بعدش هم این رسم خونه ماست. کسایی که اولین بار میان خونمون به عنوان یادگاری بهشون هدیه میدیم. اینم برای شما آقا روخان. توش پر شکلاته. اینم یه پیانوی کوچیکه. من خیلی باهاش آهنگ زدم. ممنون. خواهش میکنم. و اینم برای شماست. اینا همه قیمتی هن آقا، درسته؟ خانم شما هم خیلی قیمتی هن. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.